أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قوم السلام علیکم. مرکز که مرمنگرنا تمام شما خوش آمدید میگم تا یک برنامه نو. دوستان تا که خودان شما خبر هستن ما بعضی وقتا امو قوما که بسیار مجبور مشد داخلی حد که اونا درخواست کمک مونه از مردم باز ما قد از اونا همکاری مونی اما پیغام از اونا را برای قوما مرسنی دیگه. امروز مو یکی از قوما که از گذشته چندین سال است مریض است، مریضی قلب داره، دو والد دلشی بند است، آماده خانه از نه دیگه. از خودمون چه پرسان مونیم که مشکل از کجا شروع شد، از کجا چه رقم مریضی بلکه ده. السلام علیکم برار. سلام علیکم برار جان. خوب است برار جان؟ جان بخیر. برار جان موش خود اول معرفی کنین. بسم الله الرحمن الرحیم. علی محمد هستم از جاغوری از منطقه چای برار. بسیار خوب. یعنی 4 سال میشه که ما کانکولا کارم کردیم در افغانستان. از نفس تنگی کم کم زنش پیدا از این آواره شده با زمین جمده در کویچه 9 نفر عیالیم. اینجا هم در کانکولا کارم کردم. مقصد دوام خوردم کم کم خوب بود. یعنی تقریبا 2 ماه پیش یک دفعه نفس تنگیم زیاد شد دیگه خبر نداشتم که تکلیف قلبه. ما گفت خدا در نزدیکا شاید مریضی باشه. باز امونش در کود من چرک 2 دفعه ذوب کردم. از این والا ما گرفته بیرون بود. از تاشت بازار آمدم. بازار که آمدم اینا نمید یک روز بعد ذوب کنم در خانه. همین در کویچه تمام دکتر در کویچه تمام رو گشته. و 2 والدین تو بند است دیگه. 2 والدین تو بنده باید کراچی برید. کراچی برار دیگه ما از اینش بربر نمیتونیم دیگه. 9 نفر عیال کرای خانه 1 نفر کارگر دورخ گرفته نمیتونیم ما. الان پیسه دوای برابر نمیتونیم. یعنی پارچه‌اش تمام دکتر گشتم. اینا تمام دوایش. هر دوار میرم مخم خوب نمیشه برار. یعنی تمام پارچه 13 دکتر اینجا. نه 13 دکتر اینجا کویچه ما گشتم. یعنی تمام ECG تمام کوی ECG تست خون تمام چیزایش هست اینجا. پوره چیزایش هست اینجا. تام شیخ زاید اسپتال این پای کوی نده. اون 2 دفعه اونجا رفتم. اونام گفته که کراچی برو اینجا علاج سونم میشه 2 والدین تو بنده. ما برار پیسه ندارم رفته نمیتونم کراچی اینجا میخواد خدا نقرار خواه کاش که خاطو جرم بودیم مریضیم مرض چوبی درنی 6 ماه دوای چوبی خورده رایی هیچ خوب نمیشه. نه تمام اکثری و پارچه زیر میایش این دادرا دستا بینگلی این دیت را لوی برار ماین کار کنم ولی طرف گرفته نمیشه. دستا خواهیش نمی کنگلیز ما بگیدن کمک کنم. خب قومام تا که گپای علی محمد برار شنیدین. خودم که از گذشته 4 سالی مریضیش داره و از گذشته 2 ماه که است خانه نشین شده. کار ما نمیتونه. هر یک روز بعد ظروف مونه در خانه از خاطری که والد دلش بند است. 2 والد دلشی دیگه. دکتر میره پیشنهاد کرده که شما بلده علاج باید در کراچی برین و خودتون خبر هستین از علاج معالجه کراچی که چقدر خرچه داره. قدری وس خو هر کدامشون که هر چندی وس دارن کمک کنین. نمبر خود از برار رمو بله از ویدیو زده. شما میتونین که ویدیو را مکمل توخ کنین معلومات بگیرین و بعد از او هر چندی که خودگونجم کمک میتونین. شما کس قدازی برار نمبر رزی دیده است شما میتونین قد خود چلاوال کنین. بین 1000 تاون بودین شما کال کده میتونین کمکای خورده دان درگیش تا د دیس از خود تاول کده میتونین. خانه از اینا روی در روی شادیالی سید امیرک روی در روی باخشی ما بینم زیگلی است دیگه. خانه شمینج است. شما میتونین که د دیستی خود بین کمکای بگین و امو دوستا که دور است نمیتونه که رسیدگی کنه و نمیتونه در واتساپ نمبر از خودگون از مو که سلاوال کنه مو میتر کمک را آورده قدشون در زنگ لایف پخش منی بلدشم از واتساپ بلدشم ویدیو زنگ میزنی قد خودی برار روخ شنین و هر چند کمک شما رایی کنین بلده از نه در دیست خودگون چی میرسه
و دوستا این گپ در نظرشون نرسه که خدا نخواسته دراما باشه یا چیز دیگه. شما میتونین که بس بخیر در تفصیلات وقتی که در خود از بیرار رابطه کنین کمکای خو برسونین، شما میتونین واتساپ کال کنین و تمام ریپورتر خودون شما تو کنین دیگه کمک کنین. یک نفر کارگر است، 9 دانه آیال در خانه داره، خوارمو یعنی زنش هم مریض است دیگه، خود از نام کار نمیتونه، کرای خانه هم کسته زیاد است. خودون شما خبر هستن بین کویتا شهر که ما زندگی مونی چقدر کرایه کسته بال رفته دیگه. کمک کنین تا که بیرار کس سری پای خسته چونه، کمک کنین تا که علاج معالجه شونه و پس کی سری خانواده خره کسته سنبال کنه و سر زندگی خو پس باید. و دوستا کسایی که کمک نمیتونه شما میتونین که ویدیو رو شیر کنین تا که در دیست از او دوستا برسه.